سلام. تو این جلسه قراره در مورد معکوس اعداد و تقسیم اعداد کسری صحبت کنیم. اولین چیزی که میخوایم صحبت کنیم در موردش معکوس اعداد هست. معکوس اعداد یعنی چی؟ و به چه درد ما میخوره توی تقسیم کسرها؟ خیلی به دردمون میخوره. حالا ببینید، اول معکوس رو من توضیح بدم براتون. معکوس یعنی برای مثال عدد 2 رو اگر داشته باشیم 2 مخرج 1 داره، درسته؟ اگر بخوایم معکوسش کنیم جای صورت و مخرج با هم عوض میشه. یعنی دو میاد توی مخرج، 1 میره توی صورت. 2 میاد توی مخرج، 1 میاد توی صورت و 2 یکم معکوسش میشه 1 دوم. حالا 3 چهارم چی؟ 3 چهارم معکوسش میشه چند؟ 4 سوم، درسته؟ 2 1 سوم چی؟ ابتدا عدد مخلوط رو تبدیل به کسر میکنیم و سپس معکوس میکنیم. 2 1 سوم بخوایم تبدیل به کسر کنیم، 2 3 تا 6 1 7 7 سوم. 7 سوم رو معکوس کنیم 3 میاد توی صورت و 7 میاد توی مخرج، میشه 3 هفتم. به همین راحتی. حالا ببینیم که از این اعداد معکوس چه استفاده میتونیم کنیم توی تقسیم اعداد. خب این مثال رو آوردم که ابتدا روی این توضیح بدم. ببینید 2 سوم تقسیم بر 3 پنجم شده. تقسیم به صورت کلی اینجوری هست که ما تقسیم کسر اول رو یا عدد مخلوط اول رو، اگر عدد مخلوط داشت که تبدیلش میکنیم به کسر، چندین بار گفتم بهتون. حالا کسر اول رو خودش مینویسیم، 2 سوم رو من خودش مینویسم. پس 2 سوم چی شد؟ شد خودش. 2 سوم خودش. تقسیم تبدیل به ضرب میشه. تبدیل به ضرب. و 3 پنجم معکوس میشه. معکوس 3 پنجم میشه چی؟ 5 سوم. کاملا راحت، درسته؟ حالا ما چی داریم؟ قبلا چی داشتیم؟ تقسیم داشتیم. الان چی داریم؟ ضرب داریم. ضرب رو هم کامل یاد گرفته چجوری حل میشه. ابتدا اولین کار اینه که نگاه میکنیم به ضرب ببینیم ساده میشه یا نه. به نظرتون ساده میشه؟ نه نمیشه. پس صورت در صورت و مخرج در مخرج. 2 ضرب در 5 میشه 10 و 3 ضرب در 3 میشه 9. به همین راحتی 2 سوم تقسیم بر 3 پنجم رو 10 نهم به دست آوردیم. بازم مثال بزنیم. مثال بعد 8 نهم تقسیم بر 2 سوم. کسر اول چی میشه؟ خودش مینویسیم. کسر اول خودش نوشته میشه. تقسیم تبدیل به ضرب میشه و کسر دوم معکوس میشه. 2 سوم میشه چند؟ میشه 3 دوم. به همین راحتی چیکار میکنیم؟ رسیدیم به ضرب کسرها. ضرب کسرها ابتدا اولین نکته اینه که هر جا ساده میشه ساده کنیم. 8 با 2 ساده میشه که این میشه 4، 2 میشه 1 و 9 و 3 هم با هم ساده میشن. 9 میشه 3 و 3 هم میشه 1. حالا صورت در صورت، مخرج در مخرج. 4 ضرب در 1 میشه 4، 3 ضرب در 1 هم میشه 3 و جواب شد 4 سوم. بازم مثال بزنیم از اعداد مخلوط. 2 تا مثال دیگه. اولی در مورد تقسیم عدد مخلوط بر کسر هست. تقسیم عدد مخلوط هر جا دیدین که عدد مخلوط هست، چه توی ضرب چه توی تقسیم، ابتدا باید به کسر تبدیل بشه. خب 2 1 پنجم چجوری به کسر تبدیل میشه؟ 2 5 تا 10 تا با یکی 11 تا. پس 2 1 پنجم میشه 11 پنجم. قرار بود که کسر اول رو بدون اینکه تغییری داخلش ایجاد کنیم بنویسیم. پس 11 پنجم رو بنویسیم. تقسیم تبدیل به ضرب میشه. 11 دهم معکوس میشه 10 11هم. خب الان چیکار باید کنیم؟ ساده کنیم. چجوری؟ 11 با 11، 10 با 5 که میشه 10 میشه 2، 5 میشه 1. 11 با 11 هم که حذف میشن. حالا مخرج در مخرج، صورت در صورت. 1 1 1 2 تا 2 تا. جواب 2 یکم. 2 یکم هم برابر با 2 هست. بعدی
سی 24 تقسیم بر 5 هشتم. اولین کسر تغییری نمیکنه. سی 24 بنویسیم. تقسیم تبدیل به ضرب میشه و 5 هشتم معکوس میشه 8 پنجم. حالا ساده میکنیم. 30 و 5 درسته؟ 30 میشه 6 5 تا که 5ش خط میخوره و 24 و 8 3 8 تا 24 تا، پس اینجا میشه 3 این میشه 1. حالا ضرب کن. 6 ضرب در 1 میشه 6 و 3 ضرب در 1 میشه 3. اینجا باز هم ساده میشد. 6 با 3 ساده میشد. چجوری؟ 6 میشد 2 و 3 میشد 1. الان باز هم میتونی ضرب کنی. 2 ضرب در 1 میشه 2. خب اینجا 2 و 1 ضرب در 1 میشه 1. 6 سوم برابر 2 یکم هست. 2 یکم هم برابر با 2 هست. امیدوارم که این آخر براتون معلوم باشه. خب بازم یه مثال در مورد اعداد مخلوط بزنیم. سال آخر 4 و 3 هفتم تقسیم بر 4. 4 و 3 هفتم عدد مخلوط هست، تبدیل به کسر میشه. 4 هفتا 28 تا به اضافه 3 31. 31 چندم؟ هفتم تقسیم 4. خب این تبدیل شد به این. حالا ابتدا اولین کسر رو بدون اینکه تغییر داخلش ایجاد کنیم بنویسیم. تقسیم تبدیل به ضرب میشه. 4 معکوس میشه 4 یکم هست. درسته؟ معکوس بشه میشه 1 4. حالا اگر ساده کنیم ساده نمیشه. 31 با 4 و 7 ساده نمیشه. پس ضرب میکنیم. 31 ضرب در 1 میشه 31 و 7 ضرب در 4 میشه 28 و جواب 31 28م که میتونیم اینجا بنویسیمش. این هم آخرین سوال و یه دونه نکته بگم بهتون. ما میتونیم توی تقسیم مخرج مشترک هم بگیریم. خب این راه حلی که من بهتون گفتم تا الان کاملا درست و بهترین راه حل هست از نظر من، اما به صورت کلی میتونیم مخرج مشترک بگیریم. مخرج مشترک یعنی چی؟ ببینید 31 هفتم تقسیم بر 4 یکم. اینجا ببین 31 هفتم اگر من بخوام مخرج مشترک بگیرم بین 7 و 1 مخرج مشترک هم میشه 7. درسته؟ حالا 31 این 7 اینجا ضرب در 1 شده، پس 31 هم ضرب در 1 میشه 31. 1 اینجا ضرب در 7 شده، 4 اینجا هم ضرب در 7 میشه. درسته؟ 4 هفتا 28. حالا موقعی که مخرج ها یکی هستن، این یه نکته هست، موقعی که توی تقسیم ها مخرج ها یکی هستن، مخرج ها مشترک هستن، کافیه که صورت ها رو بر هم تقسیم کنیم. یعنی 31 رو تقسیم بر 28 کنیم و خط کسری به معنای همون تقسیم هست. پس 31 رو میایم تقسیم بر 28 میکنیم که میشه 31 28 مثل همون چیزی که به دست آوردیم و این هم یه راه حل هست. اما این راه حل به نظر من بهتر هست و حداقل بیشترین جاها میتونین ازش استفاده کنین. این بعضی جاها عددهای خیلی بزرگی بهمون میده و کارمون رو سخت میکنه. به این مثال توجه کنید. یه نکته همین الان یادم اومد که بهتون بگم. ببینید 2 سوم تقسیم بر 3 پنجم این رو یک بار انجامش دادیم توی مثالهای قبل، اما بعضی وقتا میان تقسیم رو به این صورت بنویسن: 2 سوم تقسیم بر 3 پنجم. یعنی یه دونه خط کسری میذارن به عنوان تقسیم که خیلی هم راحت هست، هیچ فرقی نمیکنه و به نظر من راحت تر از اینم هست. خب این رو حتی میتونید تبدیلش کنید به این: 2 سوم رو بنویسید، تقسیم رو تبدیل به خط کسری کنید، 3 پنجم رو توی مخرج بنویسید. حالا چجوری حل میشه؟ دور در دور عددهایی که از هم دور هستن و نزدیک در نزدیک رو ضرب میکنیم. چجوری؟ ببینید دور در دور میاد توی صورت 2 ضرب در 5 و نزدیک در نزدیک هم میاد توی مخرج 3 ضرب در 3. چی شد؟ 2 5 تا 10 تا و 3 3 تا 9 تا. دقیقاً این ببینید با این یکی
مثل هم هست. پس این نوع تقسیم و این نوع تقسیم هیچ فرقی با هم نمی کنن و به نظر من این یکی راحت ترم هست حل کردنش. اینم نکته آخری که میخواستم بگم و انشالله که این نکات و تقسیم کسرها رو به صورت کامل یاد گرفته باشید، چون تقریبا آسان ترین قسمت کسرها هست و امیدوارم کامل یاد گرفته باشید. اگر خوشتون اومد لایک و کامنت یادتون نره، سابسکرایب کنید و تا ویدیو دیگه خدا نگهدار.